این مکنزی شوریلا است. او یک نوجوان 17 ساله است که به دلیل ایجاد یک تصادف رانندگی که دوست پسرش را کشت به قتل مجرم شناخته شد. دوست پسرش دومینیک روسو و دوستش دان فلانیگان در ماشین بودند که به کنار یک ساختمان تجاری تصادف کرد. در خارج از کلیولند که سرعت 100 مایل در ساعت داشت، هر دو مرد در صحنه مرده اعلان شدند و شیریلا جان سالم به در برد. رابطه شیریل تهدیدهای خشونت‌آمیز علیه دوست پسرش انجام داده بود. درست است که او عمدن با ماشین تصادف کرده است، زیرا او می‌خواست دوست پسرش را بکشد و دوستش فقط آسیب جانبی بیند. دادستان گفت که قصد این کار را داشته. با دیدن آن ویدیو مشخص شد. چند روز قبل از تصادف و ظاهراً همان مسیری را برای طراحی جنایت در پیش گرفت. اینجا است که قاضی اکنون او را مجرم می‌داند. اکنون او می‌ایستد تا در دستبند قرار گیرد. خانم شوریلا اکنون قبل از صدور حکم باید لحظه‌ای صحبت کند.